کتاب بافتولوژی اطلاعاتی در مورد زمان خرید سهام، مشخص کردن سودآورترین کسب و کارها، نکات و شیوه‌های تفصیلی مشهورترین سرمایه‌گذار دنیا را ارائه می‌دهد. پس اگر شما هم یک سرمایه‌گذار تازه‌کار هستید و یا از سرمایه‌گذاران و بازاریان فعال در اصناف مختلف هستید یا به منظم کردن امور مالیتان علاقه‌مندید، به شما پیشنهاد می‌کنیم که به این خلاصه کتاب گوش بسپارید. درباره نویسنده: ماری بافت، نویسنده معروف، فعال محیط زیست، مشاور و سخنران بین‌المللی است. از جمله آثار او میتوان به تاعای وارن بافت، اسرار مدیریتی وارن بافت و کتاب کار بافتولوژی اشاره کرد. کتاب‌های او به 17 زبان زنده دنیا از جمله عبری، چینی، عربی و روسی ترجمه شده است. میکرو شماره 1: ماری بافت در این کتاب به شما توضیح می‌دهد که چگونه مانند یک فرد حرفه‌ای سرمایه‌گذاری کنید. وارن بافت را پیشگوی اوماها می‌نامند و دلیل خوبی برای این نامگذاری وجود دارد. وقتی نوبت به انتخاب نوع سرمایه‌گذاری می‌رسد، گویی او دارای قدرت‌های ماورای طبیعی است. بیش از نیم قرن است که او سهام بسیاری از موفق‌ترین و پایدارترین شرکت‌ها را انتخاب کرده و معمولاً زمانی آنها را خریده است که دیگران تمایلی به خرید آن سهم‌ها نداشتند. همانطور که در این خلاصه کتاب می‌آموزید، هیچ چیز خارق‌العاده‌ای در شیوه بافت وجود ندارد و همه چیز به تجزیه و تحلیل موشکافانه آشنایی با شرکت و دیدگاه بلند مدت او برمیگردد. در اینجا نکاتی از این استاد قدیمی ذکر می شود و شما می آموزید که چگونه به شیوهی تاجرمآبانه سرمایه گذاری کنید. سر از درآمدها و قیمتهای سهام در بیاورید و شرکت‌هایی را انتخاب کنید که محصولات آنها را می شناسید. به این ترتیب شاید و تنها شاید شما برنده بزرگ بعدی را در این بازارها کشف کنید. در این میکرولرن به چنین پرسش‌هایی پاسخ داده می شود: چرا به هنگام انتخاب سهام درآمد و عایدی‌ها اهمیت حیاتی دارند؟ چطور بهترین سرمایه‌گذاری را می توانید در یخچال خود پیدا کنید؟ چرا وارن بافت روی مایکروسافت سرمایه‌گذاری نکرد؟ میکرو شماره 2: شما باید به شیوه تاجرمآبانه سرمایه‌گذاری کنید. راهنمای بزرگ وارن بافت مردی به نام بنجامین گراهام بود. گراهام شهروند آمریکایی متولد انگلیس بود که با کتابش به نام تجزیه و تحلیل امنیت به شهرت رسید. این کتاب برای چندین نسل از سرمایه‌گذاران همانند کتاب مقدس است. طبق آموزه‌های گراهام، سرمایه‌گذاری زمانی هوشمندانه است که به شیوه تاجرمآبانه انجام شود. این ایده چارچوب فلسفی سرمایه‌گذاری وارن بافت جوان را ساخت و به بخشی ضروری از استراتژی سرمایه‌گذاری او تبدیل شد. اما منظور از سرمایه‌گذاری تاجرمآبانه دقیقاً چیست؟ سرمایه‌گذاری تاجرمآبانه به معنای فکر کردن به سهامی است که قرار است به عنوان یک کسب و کار و نه بلیت لاتاری آن را خریداری کنید. از آنجایی که خرید سهام یک شرکت به معنای صاحب شدن بخشی از آن کسب و کار است، نباید بی‌گدار به آب بزنید. اما اگر به خرید کسب و کاری فکر می کردید، باید به دنبال چه نکاتی می بودید؟ اگر هوشمند بودید، کسب و کاری را انتخاب می کردید که بتواند به شما سود سالیانه زیاد و قابل پیشبینی با حداقل ریسک را بدهد. تصور کنید می خواستید داروخانه محلتان را بخرید. ابتدا باید بررسی می کردید که آیا این کسب و کار به طور مداوم سودآور است و آیا ممکن است این وضعیت تغییر کند یا نه؟ شما به دنبال آن بودید که ببینید آیا رقیب بزرگی در آن حوالی وجود دارد و آیا محصولاتش تقاضایی در میان مخاطبان دارد. در نهایت اگر همه چیز خوب به نظر برسد، در مورد قیمت آن تحقیق می کنید. سپس قیمت خواسته شده را با درآمد سالیانه داروخانه مقایسه می کردید تا ببینید چه میزان سودی عایدتان می شود. فرض کنیم قیمت داروخانه $100,000 و درآمد سالیانه آن به طور متوسط $20,000 باشد. در نتیجه شما سالیانه 20% سود بازگشت دریافت می کردید. سپس در اطراف تحقیق می کردید تا متوجه شوید آیا 20% سود بازگشت بهترین نرخ سودی است که می توانید پیدا کنید یا نه. اگر بهترین نرخ سود بود، تنها در آن صورت می بایست داروخانه را بخرید.
شما باید در مورد انتخاب سهام خود به همین میزان از دقتی که در مورد خرید داروخانه به کار بردید دقت داشته باشید. سرمایه‌گذاری‌های این چنینی به معنای داشتن تفکری بلند مدت مانند یک تاجر خبره است. وارن بافت برعکس بسیاری از سرمایه‌گذاران وال استریت ترجیح می‌دهد سهام خودش را به مدت طولانی نگه دارد. اما بسیاری از سفته‌بازان ترجیح می‌دهند تا سود بازگشت 35% دریافت کنند تا اینکه سود مرکب سالیانه 20% در مدت چند دهه را به دست آورند. اما آنها با فروختن زود هنگام سهامشان مالیات بر عایدی سرمایه را متحمل می‌شوند که 35% سود بازگشت آنها را به 25% تبدیل می‌کند. سپس باید دوباره سرمایه گذاری کنند و با جابجا کردن پولشان سرمایه گذاری های ضعیفتری انجام دهند. در صورتی که سرمایه گذاری کردن به روش وارن بافت به معنای دریافت سودهای زیاد و قابل پیش بینی در دراز مدت است و در اکثر مواقع شیوه وارن بافت جواب می دهد. میکرو شماره 3: باید به دنبال شرکت هایی باشید که مصرف کننده انحصاری دارند. وارن بافت در طول زندگی سرمایه‌گذاری خود کسب و کارهای استثنایی را شناسایی کرده و سهام آنها را به مدت طولانی نگه داشته است. از کوکاکولا و شرکت هرشیز گرفته تا بانک آمریکا، بافت بارها دست به هر سهامی زده به طلا تبدیل شده است. در حالی که بسیاری از افراد به سرمایه‌گذاری روی سهام به چشم قماربازی نگاه می‌کنند، شانس در موفقیت بافت سهم چندانی ندارد. در عوض او به طور مستمر شرکت‌هایی را انتخاب کرده که در یک چیز با هم اشتراک داشتند و چه اشتراک همه آنها انحصار مصرف کننده بوده است. منظور از انحصار مصرف کننده چیست؟ یک مثال خوب از این موضوع پل‌های عوارضی هستند. اگر بخواهید از رودخانه‌ای رد شوید و نخواهید طول رودخانه را شنا کنید یا سوار قایق شوید، باید از روی پل رد شوید. افرادی که عوارض می‌گیرند آنهایی هستند که حق انحصار عبور از رودخانه را دارند و در صورتی که پل مشابهی در اطراف وجود نداشته باشد، پل عوارضی بیشترین سودآوری را برای این افراد خواهد داشت. بافت برای آنکه بفهمد آیا شرکتی انحصار مصرف کننده دارد یا نه، از خود سوالی می‌پرسد: آیا این شرکت می‌تواند در این کسب و کار رقابت کند؟ اگر پول مانع آن نبود، آیا این بنگاه می‌تواند برای پیروزی سهم خود در بازار رقابتی راه بیندازد؟ برای مثال، آیا می‌توانست در ژورنال وال استریت یا با کوکاکولا رقابتی راه بیندازد؟ در هر دو مورد پاسخ منفی است. سرمایه‌گذاران عاشق ژورنال وال استریت هستند و هر کافه، رستوران یا فروشگاه اگر نخواهد فروشش را از دست بدهد، باید نوشابه‌های کوکاکولا را انبار کند. مردم به دلیل عاملی که دانشجوی دانشگاه جان هاپکینز لورنس بلومبرگ در پایان نامه‌اش در سال 1938 آن را نیت خیر مشتری مینامد، عاشق هر دو محصول هستند. طبق ادعای بلومبرگ، نیت خیر مشتری به واسطه محصولی برتر، تسهیلات، کارمندان مؤدب، تبلیغات خوب و گاهی اوقات مانند کوکاکولا به دلیل داشتن ترکیبی اسرارآمیز به وجود می آید. ژورنال وال استریت و کوکاکولا هر دو مصرف کننده های انحصاری دارند. شرکت هایی که انحصار مصرف کننده دارند می توانند محصولات یا خدمات خود را بدون تکیه زیاد از حد بر روی سرمایه گذاری مستمر بر روی زمین، کارخانه های تولیدی یا تجهیزات تولید کنند. آنها از مالیات‌های ملکی سنگین و هزینه نگهداری دوری می‌کنند و در عوض سودهای کلانتری به دست می‌آورند. مثلا کوکاکولا یا سیگار مارلبورو را در نظر بگیرید. وقتی تولید کنندگان کارخانه‌هایشان را ساختند، دیگر نیاز چندانی ندارند تا آن کارخانه را به روز رسانی کنند. از طرف دیگر شرکت‌های مانند جنرال موتورز که نیازمند سرمایه‌گذاری‌های بزرگی مستمر بر روی دارایی فیزیکی هستند، هزینه‌های سنگینی را متحمل می‌شوند که از سودشان می‌کاهد. برای افزایش سود، آنها مجبورند کارخانه‌ها و تجهیزات تولیدی جدیدی بسازند و این امر مانع انحصار کامل آنهاست. نتیجه چیست؟ اگر می‌خواهید در شرکت‌های بزرگ و برنده سرمایه گذاری کنید، شرکت‌هایی را انتخاب کنید که انحصار مصرف کننده داشته باشند. میکرو شماره 4: بهترین کسب و کارها برای سرمایه گذاری 3 دستند.
همانطور که تا اینجا متوجه شدید، بهترین انواع سرمایه‌گذاری‌ها سرمایه‌گذاری‌هایی هستند که انحصار مصرف کننده دارند. این کسب و کارها مانند پل‌های عوارضی سودهای کلانی را جمع آوری می‌کنند. اما چه کسب و کارهایی برای انحصار مصرف کننده مناسبند؟ با نگاه به سبد سرمایه‌گذاری وارن بافت می‌توان 3 نوع کسب و کار مختلف که در این زمینه مناسبند را تفکیک کرد. اولین نوع کسب و کارهایی هستند که محصولاتی تولید می‌کنند که به سرعت کهنه یا مصرف می‌شوند. این کسب و کارها معمولاً با برند خود شناخته می‌شوند و خریداران آنها اگر بخواهند در کسب و کار خود باقی بمانند، باید به مصرف این محصولات ادامه دهند. این ویژگی زمانی درست نتیجه می‌دهد که کسب و کار یاد شده تنها شرکتی باشد که آن محصول خاص را تولید می‌کند و در نتیجه فروشندگان هیچ چاره‌ای جز خرید آن محصول به قیمت مد نظر تولید کننده ندارند. کوکاکولا مثال خوبی در این زمینه است. با وجود همه تقلید کنندگان، فقط یک کوکاکولا وجود دارد و هر تشکیلاتی که در آن نوشیدنی سرو می‌شود ملزم به خرید آن محصول است. دومین نوع از سرمایه‌گذاری‌هایی که بافت آن را ترجیح می‌دهد، کسب و کارهای ارتباطی است که بدون آنها تولید کنندگان نمی‌توانند محصولاتشان را تبلیغ کنند. آنها خدمات مستمر و تکراری ارائه می‌دهند که تولید کنندگان مجبورند برای دریافت آنها پول بدهند. این کسب و کارها شامل شبکه‌های تلویزیونی، آژانس‌های تبلیغاتی یا انتشارات است. تولید کنندگان برای آنکه محصولات خود را در ذهن مصرف کنندگان جا بیندازند، مجبورند از پل عوارضی کسب و کار ارتباطات عبور کنند. سومین نوع از کسب و کاری که توجه بافت را به خود جلب می‌کنند، آنهایی هستند که مکرراً خدمات مشتریانی ارائه می‌دهند که تقاضای مستمر برای آنها وجود دارد. این خدمات معمولاً توسط کارمندان معمولی ارائه می‌شود که به طور موقت استخدام شدند. این کار هزینه‌ها را پایین و سودها را بالا نگه می‌دارد. از جمله این کسب و کارها در آمریکا میتوان به سرویس مستر اشاره کرد که خدمات نظافتی، کنترل آفات، نظافت تخصصی، کوتاه کردن چمنها یا خدماتی همچون H&R بلاک ارائه میدهند که به افراد در سازماندهی به مالیاتشان کمک میکند. این نوع از کسب و کارها مانند بهترین کسب و کارهایی که انحصار مصرف کننده دارند، به سرمایه کمی برای سودآوری نیاز دارند. میکرو شماره 5: بیاموزید که به درآمدهای شرکت به چشم بخشی از سرمایه‌گذاری خود نگاه کنید. خب حالا می‌خواهیم کمی به موضوعات فنی‌تر بپردازیم. یکی از روش‌هایی که از طریق آن سرمایه‌گذاران یک سهام را ارزیابی می‌کنند، توجه کردن به سود هر سهم است. شما این رقم را از طریق تقسیم کردن عایدی‌های شرکت به تعداد سهم‌های موجود به دست می‌آورید. اگر شرکتی عایدی معادل 7.6 میلیارد دلار و تعداد سهمی برابر با 3.98 میلیارد داشته باشد، کافی است تا 7.6 میلیارد را بر 3.98 میلیارد تقسیم کنید. سود هر سهم این شرکت 1.91 دلار خواهد بود. برای اکثر سرمایه‌گذاران اگر این رقم در حال رشد باشد نشانه خوبی است، زیرا نشان می‌دهد که شرکت سودآور است. اما تا زمانی که آن عایدی‌ها به عنوان سود تقسیمی پرداخته نشود، اکثر سرمایه‌گذاران احساس نمی‌کنند آن عواید متعلق به کسب و کار آنهاست. اما وارن بافت مانند اکثر سرمایه‌گذاران نیست. او به درآمدهای شرکت به شکلی بسیار نامتعارف نگاه می‌کند. اگر او در شرکتی سرمایه‌گذاری کند، بر این باور است که درآمدهای آن شرکت به نسبت سهامی که دارد درآمد خود او هستند. بنابراین برای مثال اگر او 100 سهم از سهام شرکتی را داشته باشد و شرکت در ازای هر سهم 5 دلار درآمد داشته باشد، او بر این باور است که 500 دلار به دست آورده است. بافت فکر می‌کند یک شرکت می‌تواند درآمدهای خود را به شیوه سودآوری از نو سرمایه‌گذاری کند یا آنها را به شکل سود سهم به سهامداران خود پرداخت کند. در هر دو صورت آن درآمدها باید به طور مستقیم به نفع سهامدار باشد. به دلیل همین باور بافت علاقه خاصی به کارهایی دارد که مدیریت شرکت با درآمدهایش انجام می‌دهد. پس اگر شما هم در سرمایه‌گذاری خودتان جدی هستید، باید همین کار را انجام دهید. برخلاف بسیاری از سرمایه‌گذاران وال استریت، بافت ترجیح می‌دهد که شرکت‌ها درآمدهایشان را حفظ کنند تا اینکه آنها را به شکل سود سهم پرداخت کنند.
او چنین استدلال می‌کند که اگر شرکتی سود سهامش را پرداخت کند، آنگاه سرمایه‌گذاران باید مالیات بر عایدی سرمایه پرداخت کنند و به این ترتیب بخشی از سودشان را از دست می‌دهند. از طرف دیگر اگر کسب و کاری بتواند به شکل سودآوری درآمدهایش را از نو سرمایه گذاری کند و ارزش زیربنایی شرکتش را بالا ببرد، این اقدامات باید در قیمت سهامش بازتاب پیدا کنند. سپس سرمایه گذاران می توانند سهامی که ارزشش در طول سالها افزایش می‌یابد را نگه دارند. کسب و کار شخصی بافت که یک هلدینگ چند ملیتی به نام برکشایر هاتاوی است را در نظر بگیرید. در اوایل دهه 80 این شرکت هر سهم را معادل $500 مبادله می‌کرد. اما امروز ارزش هر سهم او بیش از $400,000 است. این رشد چشمگیر به این دلیل است که بافت توانست درآمدهایش را از نو سرمایه گذاری کند و ارزش شرکت را بالا ببرد. برکشایر هاتاوی تاکنون سود هیچ سهمی را به سهامداران خود پرداخت نکرده است. از آنجایی که درآمدها بخش حیاتی در سرمایه‌گذاری هستند، پس داشتن مدیری قابل اعتماد و شایسته در آن سازمان اهمیت زیادی دارد. اگر شرکت درآمدهایش را نگه دارد، آنگاه باید ببیند که آیا آنها را به شکل سودآوری به کار می‌گیرد یا در کارهای احمقانه هدر می‌دهد. اگر درآمدهای خود را تلف می‌کند، باید به سرعت از آن کسب و کار و سهامش فاصله بگیرید. میکرو شماره 6: قیمت سهام و نرخ بازگشت سود معیارهای مهمی در انتخاب سرمایه‌گذاری هستند. در تفکر وارن بافت، هزینه‌ای که برای خرید یک سهام می‌پردازید اهمیت زیادی دارد. ممکن است این موضوع بدیهی به نظر برسد، اما بسیاری از سهامداران آن را فراموش می‌کنند و سهامی را با هر قیمتی می‌خرند به این امید که ارزش آن بالا می‌رود. این کار نه سرمایه‌گذاری که سفت بازی است. برای سرمایه‌گذاری کردن مانند وارن بافت باید سهام مناسب را با قیمت مناسب خریداری کنید. دلیل این امر آن است که هزینه‌ای که می‌پردازید نرخ بازگشت را مشخص می‌کند. برای مثال اگر $100 بابت هر سهم بپردازید و سود هر سهم $20 باشد، آنگاه نرخ بازگشت سرمایه شما 20% است. با این حال اگر برای همان سهام $200 بپردازید، آنگاه نرخ بازگشت شما به 10% کاهش می‌یابد. هرچه قیمت سهامی بالاتر باشد، نرخ بازگشتش پایین‌تر است و هرچه قیمت سهام پایین‌تر باشد، نرخ بازگشتش بالاتر است. بنابراین ضروری است که زمانی یک سهم را بخرید که قیمت آن برای نرخ بازگشتی که به دنبالش هستید مناسب باشد. اما به منظور مشخص کردن نرخ بازگشت باید بتوانید به شکل منطقی درآمدهای آینده شرکت را پیش بینی کنید. بیایید از سرمایه‌گذاری‌های شخصی بافت مثالی بزنیم. در سال 1979 او شروع به خرید سهام شرکتی به نام جنرال فودز کرد. او روی هم رفته 4 میلیون سهم با متوسط قیمت $37 در ازای هر سهم خریداری کرد. با نگاه به سابقه اخیر آن، بافت توانست بفهمد که سود هر سهم یا EPS جنرال فودز به شکل پیوسته با نرخ متوسط سالیانه 8.7% رشد داشته است. در زمانی که او سهام شرکت را خرید، سود هر سهم تنها $4.65 بود. اگر سال بعد فاجعه‌ای رخ نمیداد، او میتوانست به شکل منطقی پیش بینی کند که سود هر سهم به $5.5 خواهد رسید. این بدان معنا بود که از آنجایی که برای هر سهم $37 پرداخته بود، نرخ بازگشت اولیه‌ای معادل با 13.6% دریافت می‌کرد. در واقعیت بافت در مورد پیشبینی‌هایش محافظه‌کارانه عمل می‌کند. جنرال فودز به سود هر سهم معادل $5.12 دست پیدا کرد، اما محاسبات او تصور بسیار خوبی از آن نوع بازگشتی که انتظارش را داشت به او داد. اگر تمایل به خرید سهامی دارید که نرخ بازگشت بالا و مستمری داشته باشد، باید قیمت سهام را در کنار سود هر سهم یا همان EPS در نظر بگیرید. این یک فرمول اساسی و مهم است. میکرو شماره 7: تنها باید در زمینه‌ای که آن را درک می‌کنید سرمایه گذاری کنید. وقتی از وارن بافت در مورد بیل گیتس سوال می‌کنند، در مورد مؤسس مایکروسافت با شور و علاقه صحبت می‌کند.
او فکر می کند که گیتس یکی از باهوشترین افراد در دنیای کسب و کار است و خلاقترین ذهن را دارد. او می گوید مایکروسافت شرکتی فوق‌العاده است. اما از آنجایی که نرم افزارهای کامپیوتری در حیطه تسلط بافت نیست، نمی تواند در این شرکت سرمایه گذاری کند. به نظر بافت او صلاحیت سرمایه گذاری در مایکروسافت را ندارد. این موضوع درس مهمی به ما می دهد. وقتی سرمایه گذاری می کنید، باید بدانید در چه حوزه‌ای وارد می شوید. شاید برخلاف بافت، تکنولوژی در حیطه صلاحیت شما باشد. در این صورت می توانید به راحتی در مایکروسافت یا اپل سرمایه گذاری کنید. اگر نه، باید با محصولات و خدماتی شروع کنید که با آنها آشنایی دارید. برای مثال می توانید به چیزهایی که در سوپرمارکت می خرید توجه کنید یا قفسه حمام یا یخچالتان را نگاه کنید. چه چیزی آنجا پیدا می کنید؟ در کدام رستوران به طور مرتب غذا می خورید؟ بسیاری از بهترین سرمایه‌گذاری‌های وارن بافت در شرکت‌هایی بوده است که محصولات ساده و معروفی مانند ژیلت، کرافت فودز و مکدونالد می‌سازند. سپس وقتی شرکت‌هایی را پیدا کرده اید که واقعاً سر از کارشان در می‌آورید، وقت آن است که تحقیقات بیشتری انجام دهید. منابع رایگان فراوانی وجود دارد که به شما اجازه می‌دهد تا سوابق مالی شرکت، سوابق مدیریتی یا هر گونه اخبار مرتبط با آنها را مطالعه کنید. معمولاً می‌توانید گزارش سالیانه هر شرکتی را در وبسایت آن بخوانید یا با دفتر آن تماس بگیرید و یک نسخه از گزارش‌ها را درخواست کنید. می توانید اطلاعات مالی کلیدی را در منابع چون ولیو لاین و مودیز جستجو کنید که به شکل نسخه های آنلاین و چاپی در دسترس است. از این منابع می توانید برخی از شاخص های کلیدی که در اینجا به آنها اشاره کرده ایم مانند درآمد سالیانه و EPS را که برای رویکرد سرمایه وارن بافت ضروری‌اند به دست آورید. علاوه بر اطلاعات مالی، باید درباره مدیریت شرکت نیز تحقیق کنید. با کنکاش در اخبار قدیمی شرکت و انجام کمی کارگاه بازی خیلی زود می توانید تصویر خوبی از آنها به دست بیاورید. اگر مدیران یک شرکت افراد قابل اعتماد و شایسته‌ای باشند و رویکرد بلند مدت و سهامگرا داشته باشند، آنگاه خیالتان از شرکت راحت خواهد بود. برای مثال، آیا آنها در دوران سختی تصمیمات تجاری واقع بینانه‌ای گرفتند یا آیا سود شرکت را روی سرمایه‌گذاری‌های مخاطره پذیر به هدر دادند؟ اگر بتوانید شرکتی پیدا کنید که مصرف کننده انحصاری دارد و از سازوکار محصولش هم سر در می‌آورید، از طرف دیگر EPS رو به رشدی داشته و مدیریت آن قوی و منسجم به نظر می‌رسد، آنگاه شرکتی را پیدا کردید که وارن بافت نیز اگر جای شما بود در آن سرمایه‌گذاری می‌کرد. آیا آماده‌اید تا وارد گام بعدی شوید؟ میکرو شماره 8، سخن پایانی. پیام کلیدی کتاب این است که بهترین سرمایه‌گذاری‌ها آنهایی هستند که مصرف کنندگانی انحصاری دارند. آنها کسب و کارهایی هستند که بر حوزه خود سلطه دارند و محصولات و خدمات ضروری و متداولی را ارائه می‌دهند. پیدا کردن این شرکت‌ها با آن سختی که فکر می‌کنید نیست. برخی از آنها مانند کوکاکولا و پروکتر و گمبل را می‌توانید از محصولاتی که در یخچال و کابینت حمامتان دارید پیدا کنید. در واقع بهترین سرمایه‌گذاری است که محصولات آن را بشناسید. پس قبل از سرمایه‌گذاری در یک شرکت باید ببینید که آیا سهامش برای آن میزان از بازگشت سرمایه‌ای که انتظار دارید مناسب است یا نه. شما همچنین باید توجه خاصی به میزان سود هر سهم داشته باشید تا مطمئن شوید آن کسب و کار به طور پیوسته سودآور است. در آخر به خاطر داشته باشید که همیشه مانند یک تاجر فکر کنید، نه سفته بازهای وال استریت. یک توصیه کاربردی: اگر به فکر سرمایه‌گذاری در کسب و کاری هستید که محصولاتش را می توانید در سوپرمارکت محل پیدا کنید، از فروشنده بپرسید که میزان فروش آن محصول چگونه است. شاید بین سرمایه‌گذاری روی پپسی، ماونتن دو و گاتوراد و شرکت کوکاکولا مردد مانده اید. بنابراین می توانید از فروشنده سوپرمارکت بپرسید که کدام یک از این نوشیدنی‌ها در این حوالی بیشتر فروش می رود.